توی این ویدیو قراره بریم سراغ تاریخچه ظهور و سقوط سامورایی ها و از دورانی بگیم که ژاپن درگیر جنگ‌های داخلی شده بود و شوگون ها حرف اول و آخر می‌زدن. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشید. اول از همه برای اینکه بفهمیم سامورایی ها چطوری تبدیل به یک مقام و طبقه اجتماعی در ژاپن شدن، باید بریم به سالهای حدود 800 میلادی و دوره حکومت هیئان. زمانی که خاندان فوجیوارا قدرتمندترین خانواده در ژاپن بود و برای تثبیت قدرت نظامی و حکومت قانونی رو با محوریت خدمت نظامی وضع کرد. از اون به بعد به عده‌ای از مردم تعلیمات نظامی داده میشد تا امنیت مناطقی مثل شهرها، روستاها یا مناطق خاص رو تأمین کنند و یک جورایی هم نذارن اتفاقی خارج از کنترلشون بیفته. این موضوع ادامه داشت تا قرن 10 میلادی، دورانی که افراد ثروتمند عده‌ای از این نظامی‌ها رو استخدام می‌کردند تا امنیتشون رو در مقابل دزدها و راهزن‌ها تأمین کنند. تازه اون موقع بود که اصطلاح سامورایی رو به این افراد مبارز نسبت میدادن. البته حدوداً 200 سالی طول کشید تا بالاخره این مبارزان نجیب و مورد احترام رو سامورایی خطاب کنن و بالاخره رسما با این لقب شناخته بشن. احترامی که سامورایی ها در تمام این سالها به دست آورده بودن بیشتر حاصل خدمت وفادارانه و صادقانه در طی 2 قرن به بالادستی هاشون بوده. یعنی تا پای جونشون به اربابشون خدمت میکردن و برای انجام دستورات از هیچ کاری دریغ نمیکردن. البته که همه جا بد و خوب داریم و خب این موضوع شامل این گروه هم میشه. در طول تاریخ ژاپن سامورایی هایی داشتیم که به اصطلاح آکوتو یا بد خطاب میشدن و علیه حکومت مبارزه میکردن که میشه گفت از نظر حکومت این افراد سامورایی های از راه خارج شده ای محسوب می شدن. هرچند که اینم باید بگم که واژه آکوتو به طور کلی معنی شر و بد رو میده و میتونه به چیزای دیگه هم نسبت داده بشه. در نهایت با فروپاشی حکومت هیئان و شروع دوره کاماکورا در سال 1192 میلادی یا به بیانی بهتر آغاز عصر شوگون سالاری، سامورایی ها جایگاه ویژه‌ای درون حکومت ژاپن پیدا کردند. حالا شاید واسهتون سوال باشه که پس امپراتور نقشش رو دوره کاماکورا چی بود؟ و جواب چیزی جز هیچ نیست. البته این جریان خودش داستان مفصلی داره که باید توی یک ویدیوی دیگه بهش بپردازیم. ولی خب همینقدر بدونید که امپراتورهای ژاپن به خصوص از دوره به قدرت رسیدن شوگون‌ها صرفاً یک نقش تشریفاتی داشتن و به جز چند مقطع تاریخی خاص خیلی قدرتمند نبودن. به خصوص که از زمان دوره کاماکورا ژاپن وارد عصر فئودال یا همون نظام طبقاتی ارباب رعیتی میشه که توی اون سامورایی ها جایگاه بالاتری از همه مردم عادی داشتن و تنها کسانی که اجازه حمل سلاح داشتن همین سامورایی ها بودن. با اینکه در این نظام طبقاتی امپراتور در رأس هرم قرار داشت، در امور اجرایی حکومت قدرت اصلی رو شوگون که در طبقه پایین‌تر بودن در اختیار داشتن. البته که ایران هم این سیستم رو در دوران پهلوی تجربه کرد که به دلیل عدم پیاده‌سازی درست نتونست مثل ژاپن یا کشورهای اروپایی نتیجه خوبی رو برای حکومت اون موقع به وجود بیاره. البته هر سیستم طبقاتی به خاطر تبعیض زیاد و شکاف اجتماعی که ایجاد میکنه طبیعتاً سرنوشتی جز فروپاشی نداره. حالا برگردیم به بحث اصلی. بعد از شروع دوران شوگون سالاری جنگ‌های مختلفی رخ داد. اما خب تغییر چشمگیری در شرایط سامورایی‌ها به وجود نیاورد و صرفاً یک سیستم طبقاتی دیگر رو داخل طبقه سامورایی‌ها ایجاد کرد. به عنوان مثال سامورایی‌های بالارده که خودشون میتونستن افرادی رو در خدمت داشته باشن که واسهشون کار کنن، یا سامورایی‌های پایین رده که با حقوق اندکشون یک زندگی بخور و نمیر رو می‌گذروندن. یعنی علاوه بر تبعیضی که در جامعه وجود داشت، خود سامورایی ها هم اختلاف طبقاتی عمیقی رو تجربه می‌کردن. در ادامه با یک پرش چند صد ساله میرسیم به دوران حکومت ادو قرن 16 میلادی
دورانی که میشه اون را همزمان اوج شکوه و سقوط سامورایی ها لقب داد. توکوگاوا در سال 1603 میلادی پس از پیروزی در نبرد سکیگاهارا به عنوان اولین شوگون از خاندانش قدرت رو به دست گرفت و شوگون سالاری به شدت قدرتمند توکوگاوا رو تأسیس کرد. قدرت بالای توکوگاوا باعث شد تعداد جنگ‌های داخلی به حداقل برسه و ژاپن وارد دوران یکپارچگی و صلح نسبی بشه. از طرفی هم هر چقدر که ژاپن ثبات بیشتری پیدا می‌کرد، کارایی سامورایی‌ها که مهمترین مهارتشون مبارزه بود کمتر می‌شد. به همین دلیل به مرور این مبارزین قدرتمند به مشاغل دیگه‌ای مثل تدریس، کارهای هنری و فعالیت‌های مختلف دیگه رو می‌آوردن. شاید یکم براتون عجیب باشه، اما سامورایی‌ها روحیه هنری خیلی خوبی داشتن و خودشون رو موظف می‌دونستن که بر رشته‌های هنری مثل خوشنویسی تسلط داشته باشن. فهم مسائل مربوط به دانش فلسفه هم از جمله مسائل مهمی بود که به سامورایی‌ها آموزش داده می‌شد. البته منظور اصلیمون از فلسفه همون راه و رسم اخلاقی و شخصیتی سامورایی هاست که بعد از شروع دوران ادو با نام بوشیدو شناخته شد. در واقع بوشیدو از ترکیب اصول و مبانی 3 دین، شینتویسم، بودیسم و کنفوسیانیسم به وجود اومده. حالا ممکنه این سوال به وجود بیاد که آیا بوشیدو برای ژاپنی‌ها یک دین محسوب می‌شده؟ و جوابی که ما می‌دونیم خیر. بوشیدو دین نبوده و یه جور باور یا همون فلسفه برای زندگی بهتر محسوب می‌شده. منابعی که وجود دارن میگن که اصول بوشیدو در طی تاریخ هیچ وقت کاملا یکپارچه و مکتوب نبوده و بیشتر به صورت گفتاری به نسل‌های بعدی منتقل می‌شده. در واقع بوشیدو به جای یک سیستم اعتقادی مذهبی، یک سیستم اخلاقیه که سعی می‌کنه انسان کامل رو از دیدگاه خودش شرح بده. برای اولین بار اصطلاح بوشیدو در کتاب کویوگونکان تقریباً در حدود سال 1616 میلادی استفاده شد. روحیه رزمی، تسلط بر مهارت‌های ورزشی، نظامی و همچنین نترسیدن از دشمن از مهمترین خصوصیاتی که یک فرد معتقد به بوشیدو باید داشته باشه. و به علاوه فلسفه بوشیدو میگه که پیروان من باید زندگی صرفه‌جویانه، شخصیتی وفادار، صادق و مهربانی داشته باشند. اما در میان تمام اصول بوشیدو، وفاداری تا پای جان نسبت به ارباب در رأس همه چیز قرار داشت. حتی در حدی که میتونست مابقی خصوصیات رو هم نقض کنه. بنابراین یک سامورایی برای خدمت بالادستی خودش باید هر چیزی رو، حتی جون خودش رو هم نادیده بگیره. روحیه‌ای که تا جنگ جهانی دوم هم ادامه داشت و جبهه متفقین رو حسابی کلافه کرده بود. پس یک جورایی میشه ریشه های آیین بوشیدو رو در مردمان امروزی ژاپن هم دید. همین بحثی که سامورایی ها خودشون رو با روش سپوکو یا همون هاراکیری از بین می‌بردن هم نشأت گرفته از همین آیین سامورایی هاست. کلاً سامورایی ها اعتقاد داشتن که بین دوراهی تسلیم و سپوکو برای حفظ شرف، نشون دادن وفاداری و نپذیرفتن خفت تسلیم شدن با سپوکو کار رو یکسره کنن. خب، داشتیم از دوران ادو میگفتیم. دورانی که شوگون‌ها از سال 1603 تا 1868 میلادی در رأس قدرت قرار داشتند و سامورایی‌ها هم از جایگاه ویژه‌ای در درون حکومت برخوردار بودند. بدون در نظر گرفتن اتفاقاتی که در تغییر و تحول ادو رخ داد، پایان حکومت ادو حکم سقوط غم‌انگیز سامورایی‌ها رو داشت. اگه یادتون باشه گفتیم که سامورایی‌ها خودشون یه طبقه بندی درونی داشتن. سامورایی‌های سطح پایین که درک بروزتری نسبت به مابقی سامورایی‌های بالا رده داشتن، در دوره باکوماتسو و در جنبش علیه رژیم توکوگاوا شرکت کردند و باعث قدرت گرفتن امپراتوری میجی شدند. خلاصه، امپراتوری میجی در اصطلاحات و سوگندنامه خودش نظام طبقاتی را از بین برد و دستور عدم حمل شمشیر و قطع مستمری سامورایی‌ها رو صادر کرد. این موضوع باعث شورش‌های توسط سامورایی‌ها شد که هیچ کدومشون موفقیتی نداشتن و توسط ارتش ملی ژاپن سرکوب شدن. از اون به بعد هم سامورایی‌ها که دیگه نمیتونستن به جنگیدن ادامه بدن،
به کارهایی مثل بیزینس، تدریس و مشاغل دیگه رو آوردن و سعی کردن تا آیین بوشیدو رو به نسل‌های بعدیشون منتقل کنن. و این بود ویدیوی ما از ظهور و سقوط سامورایی ها. البته موضوعات ناگفته زیادی در رابطه با این جریان باقی مونده که واقعا توی یک ویدیو گنجونده نمیشد و هر کدومشون نیاز به یک ویدیو جداگانه داشتن که خب اگه مورد توجه قرار بگیره حتما در آینده میریم سراغشون. اینم بگم که در نورالند قرار هر بار به سراغ موضوعات تاریخی و افسانه‌ای مختلف بریم و سعی کنیم تا با تحقیق و بررسی همه ابعاد ماجرا به طور مفصل و موضوع مورد بحث رو شرح بدیم. لایک و کامنت و ساب فراموش نشه. خیلی ممنونم که تا اینجای ویدیو با من همراه بودید. اسم من نوراست. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.